بسم الله الرحمن الرحیم. شما ببینید در سوره ممتحنه ما آیه ای داریم که اون آیه درباره دشمنان اسلام هم داره دستور میداد. آیه 8 سوره ممتحنه است. میگوید لا ینهاکم الله عن الذین لم یقاتلوکم فی الدین ولم یخرجوکم من دیارکم ان تبروهم و تقسطوا الیهم ان الله یحب المقسطین. میگه حتی از کسانی که خارج از اسلام است، اگر با شما جنگ و دعوا نداشتن، شما را از وطنتون خارج نکردن، از سر دوستی با شما وارد شدن، خداوند شما رو نهی نمیکنه که به اونها خوبی کنید. میگه تبرهم، به اونها خوبی کنید، تقسطوا الیهم، و عدالت درباره اونها رها کنید. ما تعجبیم، این نص صریح قرآنی درباره غیر مسلمان ها. حالا از این طرف هرچی شیعیان دست دوستی به شما دراز میکنن، بعضی ها دراز میکنن، اون وهابی های متاسف دست عقب میزنن. امروز روز این حرف نیست. این خلاف تعلیمات اسلام است، این خلاف صریح قرآن است. ما میاییم از کسانی که واقعا هیچ ارتباطی ما ندارن، قرآن میگه به اونها نیکی کنید، اما نسبت به دوستانمون صرف نظر میکنیم. امیدوارم انشاءالله در سایه همین جمله تکرار میکنم. قرآن مجید میگه لا ینهاکم الله عن الذین لم یقاتلوکم فی الدین ولم یخرجوکم من دیارکم ان تبروهم و تقسطوا الیهم. پیغمبرم فرمود کلمتون واحدتون یؤتونیها، همه بیاد زیر سایه پرچم لا اله الا الله، متحد بشید تا دنیا در اختیار شما قرار بگیره و بتوانید تمام دنیا در تمام دنیا نفوذ کنید. امیدوارم از روح پاک پیغمبر اسلام همه ما مدد بگیریم و بتوانیم این تعلیمات عالیه رو پیاده کنیم و همه با هم از در صلح و صفا و دوستی در بیاییم و اختلافات رو کنار بذاریم. البته هر کسی به مذهب خودش عمل میکنه، اما مشترکات الی ماشاء الله. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.